Hej, jag heter Per Amkuchakbo och arbetar som regionchef för Hyresgästföreningen Region Västra Sverige. سلام، پدرام کوچکپور هستم، رئیس اتحادیه دفاع از مستاجران در استان وسترنورتالند. پدرام جون که این وقت رو به ما دادی، می‌خواستم سوال اول ازت بپرسم که دقیقاً این شرکت هیرسیسفرنینگن که اسمش رو تو سوئد خیلی‌ها میشنون دقیقاً چه کاری انجام میده؟ اتحادیه دفاع از مستاجرین یا حمایت از مستاجرین یه اتحادیه است که 100 سال عمر داره توی سوئد و میشه گفتش که تو موقعی که شروع به کار کردن اون موقع بود که اونایی که آپارتماناشون رو اجاره میدادن به مستاجرینا خیلی ظلم میکردن به مردم، یعنی اجاره ها خیلی زیاد بود و در اصل محیط زندگی، محیط زیست در آپارتمان ها خیلی بد بود، توالت نداشتن، آب نبود، دوش نبود، کثیف بود. برای همین این اتحادیه 100 سال پیش کم کم جون گرفت، مردم جمع میشن و این اتحادیه رو شروع کردن 100 سال پیش راه اندازیش کردن بله. و الان هنوز 100 ساله که ما در این جریان ها هستیم و میشه گفتش که در اصل اتحادیه حمایت از مستاجرین ها هیرسیسفرینینگن خیلی تاثیر داشته توی این 100 سال توی سیاست مسکن توی سوئد. پس یه مجموعه مردمیه و مردم اول اینو افتتاحش میکنن توی سوئد و استارتشو میزنن. هنوز الان هم مردمیه، چون که اتحادیه ما اونایی که عضو هستن پیش ما در از تصمیم میگیرن. ما 540,000 تا عضو داریم تو تمام سوئد که با هم دیگه این اتحادیه رو روی دوششون دارن. دقیقاً این مجموعه هیرسیسفرینینگن یا حمایت از مستاجرین چه کاریو واسه اون کسایی که عضوش هستن انجام میده؟ ما چند تا کارهای پایه‌ای داریم توی اتحادیه‌مون. یکی از بزرگترینش اینه که ما هر سال مذاکره اجاره با ما هستش. سوئد یه خوبی داره که مستاجرین حقوق دارن، حقوقشون اینه که میتونن توی مذاکرات در مورد اجارهشون شرکت کنن. صاحبخونه تو سوئد اجازه ندارن هر جور میخوان اجاره رو ببرن بالا. همیشه بعد اگه میخوان اجارهشون ببرن بعد با ما مذاکرات بشه و با هم دیگه تصمیم میگیریم که چه مقدار اجاره باره بره بالا. این هم هست، این سیستم هستش به خاطر که موقعی که مثلا الان نگاه کنین مسکن در اصل خیلی کمه توی تمام سوئد. بیشتر مردم صفای طولانی میکشن برای مسکن یا مثلا خیلی هستن که خونه‌های کوچولو دارن، فامیل‌های بزرگ توی مسکن‌های کوچیک زندگی میکنن، آپارتمان کوچیک زندگی میکنن و این موقع صاحبخونه‌ها دوست دارن اجارهشون خیلی بیارن بالا. ولی سیستم سوئد نمیذاره. سیستم سوئد اینه که الان نمیتونن بیارن بالا. بخاطر اگه میتونستن تو این شرایطی که هستیم که کمبود مسکن هستش تو تمام سوئد در اصل میتونن اجاره 30 تا 50% بیارن بالا. ولی چون که سیستمی هست اینجا این نمیتونن انجام بدن بدون مذاکره نکنن، نمیتونن اجاره رو ببرن بالا. برای همین هر سال ما در اصل تمام سوئد برای 1.5 میلیون خانواده مذاکرات میکنیم. 1.5 میلیون خانواده تو کل سوئد. بله. یکی از بزرگترین کارامونی که انجام میدیم. این کاری که انجام میدیم اینه که حمایت از مستاجرین موقعی که صاحبخونه مثلا کاری که باید انجام میده انجام نمیده، مثالای کوچیک مثلا چیزی خراب بشه تو خونه، در اصل صاحبخونه باید بیاد اینو عوض کنه. شما اجاره میدین، بعد تو این اجاره باید اون آپارتمانی که میگیرین همیشه ترتمیز و سالم باشه. اگه صاحبخونه این کارا رو انجام نداره، ما یه سری وکیل داریم اینجا که به مستاجرینا کمک میکنن تو این راه. وکیلای شما حمایت میکنن از مستاجرین. بله. بعد چطوری میتونن که اون مستاجری که الان توی حقش اجحاف میشه چطوری میتونه پیش وکیلای شما طرح شکایت بکنه، به اصطلاح خودمون املا بکنه؟ مهمترینش اینه که پیش ما باید عضو باشین، چون مثل هر بیمه میمونه. شما باید عضو باشین که بتونین از این شرایط استفاده کنین. مثل فک میمونه. بله دیگه، اتحادیه‌ایم دیگه. بعد چطوری میتونن عضو بشن توی هیرسیسفرینینگن؟ ساده ترینش اینه که برین توی وب پیج ما www.hyresgästforeningen.se. اونجا هم میتونین سریع پیدا کنین که بلی medlem و میتونن بهتون نشون بدم. و اگر نه میشه به ما زنگ زد به شماره 0771 443 443. بعد اینکه عضو میشن چه نوع طرح شکایتی رو میتونن بیان پیش شما بکنن؟
هر چی که در اصل ربط داره به اون کنترکتی که هست بین صاحبخونه و مستاجر، یعنی شما یه پولی میدین، بله. اجاره میدین و این پول میدین یه چیزی باید بگیرین. هر چیزی کم بود باشه تو این دریافتی که باید بکنین از آپارتمانتون میتونید پیش ما شکایت کنید. یکی از بزرگترین اتفاقاتی که میفته برای مستاجر اینه که صاحبخونه میخواد مستاجر رو بیرون کنه. توی سوئد نمیتونی هر کسی رو هر جور بیرون کنی. شما در اصل یه چیزی هست بهش میگن بسیتنیچکوید، یعنی ما از موقعی که شما کنترکت دسته اول دارین اونجا در اصل خیلی محکمه، نمیتونن بیرونتون کنن اگه کارهای اشتباه نکنید. قرارداد دست اول موقعی که دارن نمیتونن هر جوری بیرون کنن. موقعی که میتونن بیرون کنن اگه اجاره خونه‌تون ندین، اون موقع خب 100% میتونن بیرونتون کنن. وگرنه نمیتونه صاحبخونه بیاد بگی خب من الان آپارتمان لازم دارم شما برین. همچین اتفاقی نمیتونه بیفته. یا اینکه مثلا بگی که الان من اجارت رو 40% میارم بالا هر جور دوست دارم، مجبورت کنه چون که پول نتونی بدی، یعنی خودت بری. اینجوری برای همین ما اینجا هستیم و مذاکراتش باید با ما بشه، ولی هست اتفاق میفته که صاحبخونه‌ها سعی میکنن مستاجرین رو بندازن بیرون. بعد اون موقع خیلی مهمه که با ما تماس بگیرین، چون موقع وکیلای ما تو این جریان سریع کار میکنن و میرن تا دادگاه مخصوصی هست برای اینجور چیزا که اسمش هیرسنمده و اونجا ما بیشتر اوقات این کارا رو حل میکنیم. خب اتفاقاتی میتونه بیفته که مستاجران متاسفانه از کنترکت آپارتمانشون از دست میدن و اون موقع همونی که گفتم مثلا کار اشتباه کرده باشی، مثلا خرابکاری زیاد کرده باشی. برای همین یه سری قانونات هست که آدم باید رعایت بکنه. بله، تا اونا نتونن بیرون بکنن. بله دیگه خیلی مهمه که آدم مثلا خونه اجاره میکنه از قانوناش هم رعایت کنه، پول اجارهشو بده، خرابی زیادی نکنه. میخواد چیزی تو خونهش رنگ و عوض کنه، باید 100% با صاحبخونه تماس بگیری. خودت زیاد کاری نکن، مثلا یه دیوار رو خراب کن، یه دیوار بساز توی آپارتمان اجاره‌ای. اون موقع میتونن بیان ازت شکایت کنن، ازت پولی بگیرن، هم بیرونت هم میتونن جریمه هم میتونی بشی. بعد بزرگترین کار به نظر من اینه که ما در اصل توی سیاست مسکن تو تمام سوئد سعی میکنیم خیلی تاثیر بذاریم. مثلا همین که داشتم میگفتم که ما توی سوئد یه سیستمی داریم که در اصل اصحاب خونه نمیتونن اجارهشون رو هر جور دلشون میخواد ببرن بالا یا اینکه بیان بگن الان میخوام خونه‌تو هر جور دلم بخواد عوض کنم. بله، سری قانوناتی هستش. ولی حزبایی هستن که میخوان این حق و حقوق مستاجرین رو کم کنن و در یعنی بتونن صاحبخونه‌ها خودشون ببرن بالا. بله، الان توی بحث سیاستی که هستش توی جامعه در مورد مسکن، یکیشون اینه که میخوان که اجارات فری باشه، یعنی صاحبخونه‌ها هر جور دلشون میخواد اجاره رو بذارن. مثل ایران مثل بیشتر کشورها اینطوری هستن. سوئد یکی از تنها کشورهایی هستش که سیستم مذاکرات هستش توی جریان مخصوصا مسکن اجاره‌ای، مثل سیستم کاری که اونی که کار میده اونی که هم کار میکنه با هم دیگه مذاکرات میکنن سر حقوق. سوئد کلکتیو آفتاب اونا باید داشته باشه. پاراللای خیلی شبیه هم هستش. خیلی شبیه. و این بحث سیاسی که هستش یکیش اینه که میخوان به سوئدی میشه مارکنادسhyra، یعنی اجارات تمام آزاد باشه. مثل به قول شما ایران، یعنی صاحبخونه میگه که میخوای اینجا رو اجاره کنی مثلا 10,000 کنی، میخوای به حال یکی دیگه میاد. برای همین ما خیلی یکی از این کاری که انجام میدیم سعی میکنیم که جلوگیری کنیم از این اتفاق. سر این جریان هم لازم داریم که بیشتر عضو داشته باشیم، چون که هر چی قوی تر باشیم خیلی بهتر میتونیم جلوگیری اینجور اتفاقات بعد سیاسی به نظر من. خب شما یه جا تو حرفاتون گفتین که ما کمبود مسکن داریم تو سوئد. چطوری میشه به نظر شما این کمبود مسکن رو حل کرد؟ هیچ راه ساده‌ای نیست تو این جریان. الان مثلا ببینیم چقدر مسکن کم داریم، خیلی حساب کردنش سخته، ولی هستن اونایی که تحقیق میکنن تو این جریانا میگن تقریبا بین 500,000 تا 700,000 تا مسکن کم هست، کمبود مسکن هست تو تمام سوئد. و الان شما فکرشو بکنید دیگه، یعنی بعد 500 تا 700,000 تا مسکن ساخته بشه که به نیازی که جامعه داره. الان تقریبا اصلا خب بزرگترین گروهی که تو مسکن دارن خب جوانای ما هستن که تو خونه هاشون هنوز هستن، پیش مادر پدر زندگی میکنن. خب اینا همه ربط داره به سیاستی که میخوایم داشته باشیم توی کشوری که زندگی میکنیم. میخوایم که جوانامون تا 30 35 40 سالگی پیش مادر پدرشون باشن. اگه اون 30 ساعت بخوایم داشته باشیم خب الان اوکیه. اگه میخوایم که جوانای ما بیافتن هر چه سریعتر برای زندگیشون خونه خودشون درست کنن، خانواده تشکیل بدن، خب مجبوریم که مسکن داشته باشیم توی جامعه برای جوانم. الان تو سوئد تقریبا 250,000 تا جوان توی خونه یا پیش دوست
یه جای دیگه زندگی میکنن و این خب یه پروبلم بزرگیه. یکی اینه که مثلا خب شما میخوای یه کار بگیری، میخوام بدونن کجا زندگی میکنی، کار بهت نمیدن، سختی میشه. بعدش هم اگه میخوای یه جایی بری برای دنبال کار، چون کاری فقط دور و بری که اونجا هستی نیست، بعد مثلا بری شهر دیگه مسکن نیستش، کجا بعد زندگی کنی؟ اگه میخوای بری یه جای دیگه کار کنی، مثلا الان یوتیوبر زندگی میکنی، مثلا یه کار هست برات تو استکهلم، خب کجا میخوای زندگی کنی اگه اون کار رو میخوای بگیری؟ این یه پروبلم بزرگ میشه. برای همین چطور این پروبلم رو حل کرد؟ حل این پروبلم از چند زاویه میشه دیدش. مهمترین راه حل این جریان اینه که اولا دولت باید تصمیم بگیره که بله ما مسکن کم داریم و باید سریع شروع کنیم به ساختن. یعنی هنوز این تصمیم نگرفته؟ حرفش میزنن ولی تصمیم گرفتن به نظر من، شما تصمیم میگیری باید تصمیمت با عملی باشه و عملی باید دوباره با فینانسیل باشه، یعنی با پول باشه. شما نمیتونید بگی به دولت الان خب بسازید، خب کی میخواد بسازه، کی پولشو میخواد بده؟ شما اگه میخواید بسازیم بعد خب پولش هم از دولت بیاد. خب ما همه میگم اگه میخوایم ببینیم که قبیله‌ای ما داریم تو این کشور زندگی می‌کنیم، خب پول مالیات زیاد میدیم هممون. خب این پولا بعد یه جوری بالاخره پخش بشه توی جامعه. و الان نیازی که داریم مسکنه. دولت باید بیشتر پول بذاره سر این جریان که ساخت و ساز صورت بگیره، اجرا بگیره. که تا الان متاسفانه هستش، یه سری پولا هستش ولی به اندازه کافی نیستش. یعنی شما الان نگاه کنید سوئد طرف 1964 تا 74 یه پروگرام داشتن اسمش میلیون پروگرام. 1 میلیون مسکن تو این 10 سال ساختن، دولت ساخت. یعنی الان دوباره برگشتیم تو اون زمانه که تقریبا 1 میلیون مسکن کمه و یکی بالاخره باید بسازه. بعد نمیتونی بگی که خب بذار مثلا اونایی که خونه دارن اونا خودشون بسازن، چون نمیسازن. اونایی که صابخونه‌ها خود تا حدی میسازن که لازم باشه. تا حدی میسازن که بتونه مسکناشون پر باشه. برای همین دولت باید اینجا مسئولیت روی سر روشونه دولت هستش اول. این یکی از مهمترین چیزاست. دوما اینه که قیمت ساخت و ساز توی سوئد خیلی گرونه. اگه مقایسه کنی با کشورهای دیگه تقریبا 170%، این شماره که دارم میگم چند سال قدیمیه، الان نمیدونم اکسکت، ولی اون موقع مثلا چند سال پیش میگفتن که 170% گرونتره ساخت و ساز تو سوئد اگه مقایسه کنی با کشورهای اروپایی، جای دیگه تو اروپا. برای همین دلیل این که چرا گرونه رو بعد بالاخره حل کرد. سوئد یه سیستمی داره که چند تا شرکت‌های خیلی بزرگی هستن ساختمان‌سازی که تمام مارکت ساختمان‌سازی زیر دست ایناست. برای همین قیمت‌ها هم همش بالاست. دومی اینه که روی قیمت‌ها باید تاثیر گذاشت. اونم خیلی راه حل‌های مختلفی هست، حالا بخوایم در موردش حرف بزنیم طولانی میشه. سومی اینه که خیلی سوئد یه سری قانون‌ها برای ساختن داره که طول میکشه که از اینی که میخوای بسازی تا اینکه یه ساختمون روی منظورتون قانون‌های استاندارده. قانون‌های استاندارد خیلی محکمی داره و سری پروسس‌های هستش. یعنی مثلا شما میخوای یه جا رو بسازی باید اجازه بگیری، بهش میگن ریگلوو، یا جایی رو میخوای عوض کنی روی نقشه، بعد مثلا همسایه‌ت میتونه بگه نه، شکایت میکنه. بعد این جریان میتونه چندین سال طول بکشه تا اینکه اونی که میخواد یه مسکن بسازه اونجا تا اجازه از دادگاه‌های مختلف رد بشه تا اینکه اجازه بیاد ساخته شه. برای همین چطوری میتونیم سریعتر بسازیم، نه اینکه زیاد سریع بسازیم بدون اینکه توجه داشته باشیم به محیط زیست اینجور چیزا، نه، یه ذره پروسس‌ها سریعتر بشه. اونی که میخواد بسازه بعد سریعتر بتونه ساختمانش رو بسازه، چون نیاز ساخت الان خیلی زیاد هستش. توی سوئد 3 مدل مسکن هستش. یکی اینه که ویلا میتونی بخری مال خودته. یکی هم اینه که یه آپارتمان میتونی عضویتشو بخری، بهش میگن بوستادسرت. یه پولی میدی عضو میشی، بعد این عضویت بهت حق زندگی توی یه از این آپارتمانا میده ولی مال خودت نیست. تا یه حدی یه اندلی داری ولی در اصل عضویت خریدی. سومی هم اینه که همین هیرسرت که در اصل اجاره. این سه تا بزرگترین سیستم‌های مسکنی هستش. بله. و دولت امروز سر جریان مالیات روی این سه تا مسکن مختلف کمک‌های مختلف داره. شما مثلا ویلا می‌خرین و وامی می‌گیرین، این وام روش بالاخره بعد بهره داده بشه برای بانک. یه سری از این بهره رو به شما دولت برمیگردونه. این یک کمکیه به شما که بتونین یه چیزی بخرین که توش زندگی کنین. و سال یک بار این اتفاق میفته. آره تو کل سال شما مثلا اگه 100,000 کرون بهره میدی، خب 30% بهت برمیگردونه. این پول از کجا میاد؟ خب از جیب دولت و مالیات و از جیب من و بقیه میاد. همه با هم در اصل به شما داریم کمک می‌کنیم که بتونین اینجا زندگی کنین.
و اگه بخواید مثلا یه چیزی رو درستم بکنین تو خونتون، بهش یه چیزی هست بهش میگن روت آف دراگ، بله، که شما میتونید تا یه حدی رو روی اسکتتون کم کنید. یه کمک مالی هست، کمک مالی که بتونید مثلا خونتون رو درست کنین، بزرگ کنین، بازسازی کنین. بازم یه کمکی میکنن. آره یه کمکی دقیقاً که شما بتونید درست بتونید زندگیتون رو بچرخونید. بله. و اگه بخواید همون پول خودتون بدین دیگه خب تمام پول و حقوقتون باید بره روی اینجور چیزا دیگه. بله. خب این کمک رو منم که درست تو ویلا زندگی میکنم دارم به شما میکنم. بله. ولی حقو شما دارین تو که ویلا زندگی میکنین، اونایی که توی بوستاسرت یا این گروهی که مثلا عضویت میخرن اونا هم این حقو دارن، هر کی مثلا پول راج میگه. ولی اونی که مستاجر هست همچین کمکایی نمیگیره. نه این الان برای همین در اصل توی سوئد مالیات، کمک مالیاتی بله به همه نمیرسه تو این جریان. یکی از این کارهایی که باید بهش کرد اینه که کمک کنیم که به اونایی که مستاجر هستن یه سری از این پولای مالیات برسه که اینقدر اجارهاشون نره بالا و موقعی که بازسازی میشه پول اجاره اینقدر نره بالا که صاحب نمیگیره. متوجه شدم. یعنی الان اون کمک بازسازی رو بتونیم از رو مالیاتا بدیم به صاحبخونه ها که بازسازیشون انجام بدن، که شرکت بزرگ هستن که مثلا که اینقدر اجاره رو نبرن بالا، که ولی از مردم نگیرن، از دولت بگیرن پول بازسازی رو. مثل که شما الان انجام میکنین، مثل همون کسی که یه آدم شخصی یا همون پریوات هست که ویلا داره انجام میده، ولی اونو بدیم به اون. بگی تا الان به اون شرکت‌ها همچین قابلیتی داده نمیشه. نه الان مثلا هر صاحبخونه که بازسازی میکنه اگه خونه‌شو خب درستش هم اینه، شما مثلا یه آپارتمان اجاره میکنین میگیم 5000 کرون، بله. بعد صاحبخونت میاد تمام این آپارتمان رو نو میکنه، بله. خب نمیتونی دوباره 5000 کرون بدی، بالاخره استانداردت رفته بالا. اجاره هم با اون بالا پایین دقیقاً خونه‌هایی که نوساز هستن اجاره‌های بالایی دارن، خیلی گرونن. بله. برای همین مردم نمیتونن جای زندگی کنن. برای همین یکی از راه حل اینه که به نظر من اگه میخوایم مسکن بسازیم سعی نکنیم فقط مسکن‌های گرون بسازیم. الان هر چی ساخته میشه بوستاسرت و اونا هم خیلی گرونن. بعد هر مسکن اجاری هم ساخته میشه خیلی اجارهشون بالاست. منظور از اینکه گرون نسازیم اینه که اجارهشو گرون نگیریم یا اینکه متریال خوب توش استفاده نکنیم؟ نه دیگه اینش نه، چون که ساختن برای پروبلم اینجا میشه. خیلی همین ربطو میدن، میگن خب اگه گرون نسازیم بعد متریال بدتر استفاده کنیم. خب پس چطوری اینا بتونن متریال خوب استفاده بکنن و اجاره‌های زیاد نگیرن به نظر شما؟ خب یکیش همین کمک مالیاتی باید بشه. دولت باید بره تو، مثل از این کارهایی که ما انجام میدیم همین جریان مالیات رو بین این مسکن‌های مختلف برابرش کنیم. بعد دیگه چرا دیگه وجود داره که این مردمی که شما گفتین طبق حرف قبلیتون که الان هزاران نفر تو نوبت هستن و چندین سالم طول میکشه نوبتشون، حتی شاید یارو تا 30 سالگی هم خونه مادر پدر زندگی بکنه، ممکنه خونه بهش نرسه، چطوری میشه این صفو کوتاه کرد؟ چرا انقدر صف انگار ناهماهنگی توش وجود داره؟ بله الان مثلا یه سری صف‌ها هستن، مثلا استکهلم یا مثلا یوتوبر. الان من خودم آپارتمان 2 اتاق خوابه زندگی میکنم، چندین سال دنبال آپارتمان بزرگتر هستم، خیلی سخته، بیشتر از 10 سالم توی صف هستم. خیلی از صف وای میسن هنوز آپارتمان هستن. من بازم شانس دارم که آپارتمان دارم، خیلی اصلا آپارتمان ندارن، پولش هم ندارن اجاره بخرن. این فقط به خاطر اون موضوع کمبود مسکن یا چیزای دیگه هم هست؟ بیشترش در مورد این جریان هستش ولی متاسفانه اینه که صف مسکن توی بیشتر شهرهای سوئد بازم سیستم خوبی نداره. اونطوری نیستش که مثلا شما تو صف وایسی نوبتت بشه بهت برسه. بعضی موقع اینطوری هستش، ولی بیشتر اوقات صاحبخونه خودش انتخاب میکنه که کی بیاد پیشش زندگی کنه. این هم یه پروبلمی هستش، چون که اون موقع اگه یه ذره حقوقت کم باشه یا اینکه شاید نمیدونم سیستم یارو خوشش نیاد از این که فامیلی خارجی باشه یا معلوم نیست، برای همین این اتفاقات افتاده و اتفاقا میفته. برای همین پروبلم هستش توی سیستم هم. یکی از پروبلم‌ها اینه. دومی اینه که مسکن هستش تا یه حدی. یه سری از این صاحبخونه‌ها میدونن که مردم نیاز مسکن دارن و میفروشن، کنترکت‌های دسته اولشون رو میفروشن. یعنی خود اون شرکت هم تو جریان که اون فرد داره این کارو میکنه. بعضی شرکت‌ها هستن بله، ولی بیشتر شرکت‌ها نه، چون خیلی از شرکت‌هایی که توی راه مسکن تو سوئد هستن شرکت کوچولو هستن، از این اتفاقات میفته. یعنی نمیگم همشون اینطوری هستن، چون شرکت‌های بیشترشون سریع‌هستن، یعنی بله کارهای آدمای جدی هستن و شرکت‌های جدی هستن بیشترشون، ولی آدمایی هستن که توی مثلا شرکت‌ها کار میکنن. خود شرکت این کارو نمیکنه، تو شرکت‌ها کار میکنن یا آدمه داره زیر میزی پول میگیره. هیچ وقت این کارو نکنید. پول میگیره میندازه جلو یا بهت این اتفاق زیاد میفته، بهش میگن سوارت
کنترکت، یعنی شما سیاه پول میدی کنترکت میگیری. اگه الان جدیدا هم یه قانون اومده تو سوئد که این کار الان غیر قانونیه و هم آدم میتونه زندانی بشه، هم میتونه خیلی جریمه بشه. همینی که میخره، همینی که میفروشه. یعنی اون کسی هم که به این بنده خدا پول داده، اون بنده خدا مثلا بهش میگه که بعداً هم تو میتونی اینو بفروشی، حتما این حرف بعد رو اونم میفروشه، باز اونم مجرم میشه. بله هر دو طرف الان خلاف کردن و دقیقاً صف هم جلو نمیره این اتفاق میفته. این کسی که ته صف میفته جلو، این چرخش این اتفاق میفته به خاطر اینکه این موقعی که شما خودتون گفتین قبلا، موقعی که مسکن یه چیزی کمبود هستش، خب فساد هم میاره توی فساد مثلا الان مالی هستش دیگه، مردم سعی میکنن پول در بیارن، بعد اونایی که هم ازشون سوء استفاده میشه آدمای پولدار نیست، چون که شما پول داشته باشی میری خب وامتو میگیری ویلاتو میخری یا یه کار دیگه میکنی. بیشتر آدمایی که این کارو میکنن همون 100,000 کرون رو دارن و آخرین پولشونه و مجبورن این کار کنن که بتونن اینجا زندگی کنن برای به خاطر بچه‌هاشون یا خانواده‌شون. بالاخره آدم یه جور لازم داره برای زندگی دیگه. برای همین این اتفاق میفته و امیدوارم که مردم این کارو نکنن. شما به عنوان رگیون خف هیرسیس فرانینگن چه نصیحتی رو به خود اون کسایی که الان صاحب خونه‌های اجاری هستن داری؟ یکی اینه که اگه میخواین سال خارج از کشور درس بخونین، میخواین خونتون اجاره بدین برای به عنوان دست دوم، هیچ وقت بدون اجازه صاحبخونه این کار نکنین. همیشه هر کاری که میکنین در مورد اجاره با خونتون باید با تماس با صاحبخونه باشه و اگه نمیدونین چطوری باشه با ما تماس بگیرین که بتونیم بهتون کمک کنیم در مورد این که راههای قانونی رو براتون تعریف کنیم. چون اگه این کارو بکنیم بدون اجازه، صاحبخونه اون موقع میتونه بیرونتون کنه. این اتفاق خیلی زیاد میفته. خیلی ها متاسفانه میرن مثلا خارج از کشور یا میرن یه جای دیگه درس میخونن یا اینکه یکی رو میبینن با هم دیگه سامبو میشن. این فعلا گفتن خب اینجا رو اجاره بدیم، سیاه اجاره میدن. اون موقع سریع صاحبخونه میفهمه، اونم از دستتون میگیره. این کارو نکنید. این کارم باز تاثیر داره روی بیخونه بودن کسایی که الان بله، چون که اون موقع شما اگه واقعا در اصل لازم ندارین دو تا خونه که اجاره میخواین بدین دست دو، خب یه اتفاقی میفته که در اصل اونی که نیاز داره نمیتونه دنبال مسکن باشه. کسایی هم که هستن که چند تا خونه دارن، من اینا رو میدونم چون خیلی از این زنگا زده میشه. ما بالاخره در این جریان هستیم. خیلی خوبه که شما اینا رو میدونیم. خیلی همه میدونن، خود صاحبخونه‌ها هم میدونن. بعضی صاحبخونه‌ها مخصوصا پروژه‌ای دارن که دنبال اینجور چیزا هستن که آدمایی که این کارا رو میکنن رو پیدا کنن. کسایی هم هستن که مثلا یه آپارتمان اینجا دارن، سه تا آپارتمان دارن، خودشون یه جا زندگی میکنن، بعد دو تا جای دیگر رو سیاه اجاره میدن با اجاره گرون و از مردمی که در اصل نیاز دارن سوء استفاده میکنن و اینم واقعا برای جامعه بده، چون که لازم ندارین از که مسکنی اجاره‌ای ولش کنین که صاحبخونه بتونه به یه کسی دیگه بده، چون که این کار به نظر من ظلمه. بعد کسایی هم هستن که ویلا دارن، خریدن، رفتن یه جای دیگه، بازم اونام خونه‌های آپارتمانی اجارهشون چون که کم بوده ازش سوء استفاده میکنن که دارن. فعلا اگه مثلا بچه‌هاشون میخواد بره یا این کارشون غیر قانونی هست، این کارا همشون غیر قانونی، چون که صاحبخونه بفهمه بیرونتون میکنه از اونجا. ولی جرم هم میشه بعد اینکه صاحبخونه همیشه نه، سر جرمش همینی که از دست میدی، فقط از دست. آره از دست میدی. متاسفانه جرم سنگین‌تر فعلا نیست، ولی امکان داره که اگه اینجوری ادامه بده جرماش سنگین‌تر بشه. مثل اینی که براتون قبلا تعریف کردم که اونایی که تراکت دست اول میفروشن پول میگیرن، اون جرمه، الان جرمش هم سنگینه. میتونین واسمون توضیح بدین که این اتحادیه حمایت از مستاجرین چند نفر توش کار میکنن توی شهر گوتنبرگ و آدرسش کجای شهر هستش که اگه کسی بخواد حضوری بیاد اینجا و کارشو به شما بگه؟ من کلی بگم، من اتحادیه حمایت از مستاجرین یه حمایت اتحادیه هستش که خیلی بزرگه. تو تمام سوئد ما 540,000 تا عضو داریم تو کل سوئد.
تو کل سوئد 800 نفر آدم هستیم که کار میکنیم و به غیر از اینه که کارمندایی که داریم یه سری آدمایی هستن که بدون حقوق کار میکنن که förtroendevald، یعنی اونایی که انتخاب شدن که بشینن توی اتحادیه‌های مختلف توی ارگانیزیشن. توی اصلا هیچ حقوقی دریافت نمی‌کنن. حقوق اونطوری نه، ولی خب شاید یه چیز سمبولیکی بگیرن و 9000 نفر اینطوری پیش ما هستن که اکتیو هستن. و توی شبکه وست که ما اینجا هستیم تقریباً 100 نفر کار میکنیم. دفتر ما اینجا ما 100 نفر هستیم و 1400 نفر هم اونطوری که توضیح دادم بدون درس ولونتر ایدیل کار میکنن. آدرسش هم گفتیم. نه ما اینجا دفتر ما فرشتالونگاتن 17B نشستیم و بازیم اینجا تمام روز تقریبا از ساعت 8 تا 4. یه سری روزا هم زودتر میبندیم و اگه میخواین عضو بشین میتونین بیاین اینجا هم عضو بشین. حضوری هم میتونین بیاین عضو بشین و اگه سوالات مختلفی دارین بیاین سوال کنین، ولی خب ما بیشتر کمکی که میکنیم به اونایی که عضو هستن پیش ما، ولی شخصایی که عضو نیستن میتونن بیان سوالای کوچولی میتونیم جواب بدیم، ولی بیشتر اینی که کمک اصلی نمیتونیم بکنیم اگه عضو نباشیم. پس 3 راه وجود داره واسه عضو شدن. یک، حضوری بیان همینجا. 2، برن تو وبسایتتون یعنی تو سایتتون. 3، از طریق تلفن که هر سه تا رو اعلام کرد. یک چهارمی هم هستش اینه که ما یه سری آدمایی داریم که هر روز تقریبا میرن در میزنن و از طریق حضوری سعی میکنن شما رو دعوت میکنن به عضویت پیش ما. خیلی ممنون از شما که وقتتون رو به ما دادین. اگه واسه حرف آخر هر چیزی که مردمی که تو سوئد هستن میخواین بزنین و حرف خیلی مهمه میتونین به این دوربین بزنین. مرسی عطا جان که به ما این موقعیت رو دادین که بتونیم در مورد اتحادیه‌مون حرف بزنیم و هر کارهای مهمی انجام میدین شما. و حرف آخری که دارم اینه که 100% عضو بشین، چون که هم ما کمک لازم داریم، هم عضویتتون کمک بزرگی برای هم خودتون میشه هم برای جامعه. و به امید دیدار، امیدوارم که خستتون نکنه باشید. قربان شما، خدا نگهدار.